قرض بانک و تجارت، درستی نظارت، طرز حلال شفا، همکاری وعده وفا، احکام هجرت، سفر، طبق شریعت نظر، این همه در برنامه ترازوی عمل. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنوندگان و بینندگان عزیز برنامه های پیام و برنامه های ما، امروز در برنامه ترازوی عمل به نزد شما با یکی از موضوعهای آمدم که وقتهای اخیر نه تنها در جامعه غربی یا جامعه غیر مسلمانی، بلکه حتی در داخل مسلمان ها و علل خصوص پس از مهاجرت به کشورهای غرب و به کشورهای روسیه از دهان زیاد از روشنفکران خودمان میشنویم: چرا زن مثل مرد نبوده است؟ چرا حقوق زن و مرد برابر شده نمیتوانست است؟ و چی میشود اگر مایان همان فرهنگ عرب ها رو یکسو گذاریم و ما چگونه که گویا زن در نزد عرب ها بی‌قدر هست این را یکسو گذاریم و زنی تاجیک یک زنی پیشرفته باشد، یک زنی باشد که از مردها فرق نداشته باشد و در حقوق خود برابری یک مرد باشد. و همین گونه صداها رو زیاد میشنوید، صدایی که به برابری مرد و زن همیشه مردم رو دعوت میکند و صداهایی که میگویند تو ای زن تاجیک و یا زنهایی که دیگر زنها هم باشن، اما زیادتر چون مسئله در داخل تاجیکستان هم و در مردمی تاجیکستان هم دارد خیلی خیلی وسیع و مشهور می شود، میخواهم در همین باره، یعنی علل خصوص در باره این موضوع اگر در جامعه تاجیکستان همین طور رفتن گیرد به چه حالت تبدیل می شود همراه شما صحبت داشته باشم. یعنی موضوع ما در باره بحثی برابر حقوقی زن و مرد، بحثی برابر حقوقی زن و مرد که تا کجا زنها برابر مردها هستند و این چونین تا کجا امروزه ادعاهایی که هست و آنهایی که دعوا دارند که نه زن باید برابر مرد باشند، اینها تا کجا صادق هستند؟ آیا در حقیقت کشورهایی که میگویند زن و مرد در ما فرق نمیکنه، در آنجا زنها خیلی بالا هستند، در آنجا زنها دیگر مثل شاهزاده ها زندگی میکنند، مثل ملکه زندگی میکنند، و یا اینکه این فقط یک دعواهایی هست که برای فایده یک چند مردها این گونه قانون ها رو گذاشتند؟ پیش از همه میبینیم که زیادی این تنه رو بالای دین اسلام میکنن، از بسیار زنی شروع کرده تا اینکه چرا مرد میتوانست است طلاق دهد اما یک زن نمیتوانست است طلاق دهد، و این چونین چرا زنی مسلمان مثل مرد برآمده کار نمیکرده است، و یا چرا زنی مسلمان لباس پوشیده میپوشیده است و برای مردها فقط از ناف تا زانو عورت بوده است. چرا فقط این گونه قانون هایی که گویا که خیلی خیلی حقوق انسان را محدود میکنند، چرا این بالای زن هاست؟ چرا این بالای زن هاست و چرا مردها از این محدودیت ها برای مردها این گونه محدودیت وجود ندارد و این دینی که گویا که یک دین مرد سالار است و حقوق زن را پایان میکند تا امروز چرا اینقدر پیرو دارد و زیادی لطمه را و طعنه را بالای دین اسلام میزنند و بالای پیامبری اکرم صلی الله علیه و سلم که گویا که ایشان حقوق زنها را زیر پا کرده باشند با بسیار زنی. بیاید به این مسئله نگاه میکنیم. اولا البته که باید همیشه حقیقت را گفت. میدونیم که در عموما جامعه اسلامی یک گروهی اندکی هستند که به یگان شک گفته میتوانیم گروهی اندکی جاهل، گروهی که نه از تاریخ پیامبر خبر دارند، نه از تفسیر آیات ها، نه از تاریخ زنهای پیامبر و عموما از ماهیت اسلام خبر ندارند و میگویند زن همیشه از جامعه دور بود و باید از جامعه دور بماند و تمامی نمود کار کردن را برای زنها حرام میدانند و گویا که جای زن فقط کنج خانه هست، اطاعت شوهرش هست، اون شوهر که هم نباشد.
که هم نباشد و او نمیتواند کار بکند و او نمیتواند عضو جامعه باشد و او نمیتواند عضو رعیدهی باشد و همین گونه یک تنگ نظران در ما مسلمان ها وجود دارند، در داخل تاجیکستان هم، در بیرون از تاجیکستان هم، در همه جا. یعنی این گونه یک فکر رادیکالی یا گفتیم افراطی وجود دارد که میگویند گویا که زن عضو جامعه نیست، کار زن تولد کردن و شستن و پختن در خانه است و حتی حق به تعلیم گرفتن ندارد و حتی صاحب عقل و سواد شدن ندارد، ببخشید حق صاحب سواد شدن را او ندارد. همین گونه در ما هم یک گروه هستند در مسلمان ها که متاسفانه چون خود از علم دورند، از اصل دین و از تاریخ پیامبر دور هستند، همین گونه فکرها را دارند. وگرنه ببینید ما همیشه برای خود الگو میگیریم زمان پیامبر را، عصر ذهبی میگویند، عصر طلایی که پیامبر الله در بین مسلمان ها بودند. آیا زن در زمان پیامبر عضو جامعه نبود؟ آیا زنها مثل ام سلیم و ام عماره و اینها همراه پیامبر حتی به جهاد نمی رفتند؟ آیا زنهایی نبودند که تاجر بودند؟ آیا زنهایی نبودند که برابر دشمن جنگیده بودند؟ زنهایی نبودند که مثل حضرت عایشه حتی در مشورت های سیاسی همراه بودند، یا گفتیم مثل حضرت ام سلمه هند که در یک مشورت هایی که به تمام امت و به تمام سیاست پیامبر رابطه دارد شریک باشند؟ یعنی یک بار نگاه کنید، آنهایی که میگوید نه زن مسلمان جایش فقط در خانه است و اطاعت شوهر است و دیگر هیچ واجبات بالای او ندارد، آیا در حقیقت در زمان پیامبر چنین بود؟ و زنها میگفتند شما در خانه بنشینید، از خانه نبرایید، به کسی سلام علیک نکنید، درس نخوانید، کار فقط همین که در خانه هستی، نمازت رو میخونی. زنی که سواد ندارد و چگونه نماز میخواند؟ زنی که سواد ندارد و چگونه میتواند فرزند تربیت کند؟ زنی که سواد ندارد یا زنی که عضو جامعه نیست کارهای زنها رو کی میکند؟ امروز مردهایی که میگویند، یعنی همین گونه چه خیلی که گفتم هستند، نفرانی که میگویند نباید زن کار کند، تمام کار برای زن حرام است. کودک 5 ساله و 6 ساله رو اگر زن معلمگی نکند، تربیت نکند، کدام مرد میتواند از عهده 10 20 30 نفر کودک برآید؟ در وقت تولد زن یا به بیماری های زنانه چند مرد میتوانند بروند و مشکلی های زنها را آسان کنند؟ در مسئله های فقهی، در مسئله هایی که رابطه به خود مسئله های زنانه هست، تو که این رو باید فقط مردها گوید. یعنی جامعه همیشه مردانه بود، کار زنها در خانه بود و زنها نه به سیاست، نه به تعلیم، نه به تجارت، به هیچ کار نداشتند. و قرن فی بیوتکن، فقط در خانه هاتون بنشینید، هیچ جا نبرایید. این قانون اساسی در شریعت است. اما یکی به تفسیر آیت نگاه کنید که آیت چی میگوید. آیا همیشه یا جایهایی هست؟ چرا پیامبر حتی به تمام سفرها زنها را همراه بودن؟ سفری نیست که پیامبر تنها بر آمده باشند، همیشه همراهشان زنها بودن. زنهایی بودن که در آنجا به حیث طبیب، یعنی در ما حدیث حضرت عایشه است که میگن ما همراه پیامبر میرفتیم و بیماران را مداوا میکردیم و آنها آب میدادیم و حتی زنهایی بودن که وقتی مردها دیگر عددشان کم میشد آنها همراه پیامبر به نبرد میبرآمدن. یعنی اینها از کجا هست که میگوید زن عضو جامعه نیست، زن کارش در خانه هست، کل سیاست و تجارت و تعلیم پیشروی را مردها کرده آمدن و زن مسلمان خانه و دیگر جایش هیچ چیز نیست. یعنی این گونه فکرها هست. برای همین هم این گونه نفرها رو کسایی که میگن طعنه میزنید به اسلام، ببینید که اسلام چیز دیگر است، فکر دو سه رادیکال یا دو سه نفر افراطی چیز دیگر است. اسلام رو از دهان یک نفری که فکرش همین است و مادر خودش رو همان گونه دیده است و فرزند و زن و دختر خودش رو همین گونه میخواد، این گونه نگیرید. شما ببینید که پیامبر با زنها چیکار کرده. اویا پیامبر گفتن آواز اذان شد، زنها رو من نکنید ای شوهر. اگرچه در آن وقت مسجد زن و مردها جدا نبود، در یک مسجد مرد و زن نماز میخوندن، آره مردها در پیش زنها در عقب بینشون فاصله زیاد بود، آمیخته نمیشدن، ولی با این هم پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن ای مردها وقتی آواز اذان شد زن شما گفت به مسجد میروم، لا تمنعوا، من نکنید. ایما الله مساجد، باز هم ایما یعنی بنده ها، کنیزهای الله را از مساجد من نکنید، بگذار در مسجد نمازشان را خوانند. نماز عید بود، نماز جمعه بود، حتی نماز 5 وقته بود که زنها میرفتند. برای همین
یعنی زن عضو جامعه بود و در پیشرفت جامعه اسلامی همیشه سهم خود را داشت و درباره این قصه ها زیاد است و نمیخواهم موضوعات دیگر کنم. ولی از این که میگوییم آره زنی مسلمان در اسلام یک زنی که فقط در کنج خانه بود و تولد میکرد و کودک بزرگ میکرد، نه، زنهایی بودن که چون از عهدهش نمی برآمدن به جامعه شریک نمی شدن، اما زنهایی بودن که در پیشرفت جامعه از خدیجه و سمیه و فاطمه و عایشه و ام سلیم و هند شروع میکنیم تا امروز خیلی و خیلی سهم خود را گذاشتن که چقدر کم هستن. و قرآن هم نگاه کنید از مریم و از آسیه صحبت میکند، زنهایی که در راه حق پابرجا بودند و بجنگیدند. ولی از نظر جسمی آره به قرآن کریم نگاه میکنیم، الله اولا آیا پروردگار یا شریعت از اینکه زن است، مرد است، مرد رو بالای زن قرار میدهد که تو زن هستی تو پایانتر است قدر تو مرد هستی قدر تو بالاتر است؟ آیا شریعت این گونه نگاه میکند؟ آیا همین گونه هست؟ کسی که میگوید در شریعت نگاه کنید، در شریعت مردها بالاتر از زنها هستند، هر چی کردن ثواب مردها زیاد است، ثواب زنها کمتر است و مرد همیشه در نزد پروردگار گویا که یک پله گفتیم، یک زینه گفتیم بالاتر می ایستد. این کاملا تهمت و شریعت است و تهمت به اسلام می باشد. الله میگوید انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی. الله میگوید بدانید من هرگز ضایع نمی کنم عملهای شما را. هر کاری که شما کردید، هر عملی که شما کردید من مکافات آن را می دهم، عاجلتا او عاجلا، یا در دنیا و در آخرت یا برای آخرت میموند. من چی مرد هستی چی زن هستی فرق نکرده، عملی که کردی ثوابش را میدهم. بعضکم من بعض، چون شما از همدیگر هستید. شما یعنی یک انسان هستی، جنس انسان هستی، چی زن هستی چی مرد هستی، ثواب تو در نزد من است. تو بنده من هستی، زن هم بنده پروردگار است، مرد هم بنده پروردگار است و هرگز کار نیست که روزه گرفتی ثواب روزه مردها زیادتر است، نماز خوان ثواب نماز مردها زیادتر است، حج رفتی نمازش حج آنها زیادتر است. یا همین گونه در ما هم هست، گناه کردی گناه زنها باز زیادتر از گناه مردها کمتر. اینها همش دروغ و خرافات هستند. از زبان نفران برآمده است که آنها مرد پرست و مرد پرور هستند. اما شریعت ما شریعت عدل است. در جای نمیبینید که پیامبر گفته باشند زنها شما در همین کار ثوابتون پایان‌تر است، در جایتون بنشینید، مردها بالاتر است. این گونه نیست. اما از جهت دیگر الله میگوید الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم علی بعض و بما انفقوا من اموالهم. مردها قوی تر هستند از زنها. در دوامش میگوید بما فضل الله بعضهم علی بعض، چون آنها فضیلت و برتری دارند و از آن که نفقه میکنند به زنهای خود، ما میدونیم که در شریعت زن چی بای باشد چی کم بغل باشد، وقت شوهر کرد نفقه او، جای زیست او، لباس او، خوراک او، تمامی شرایط مادی او برگردن مرد است. در این باره آیت قرآن کریم هم هست، حدیث هم در صحیح مسلم است که پیامبر برای شما ای مردها پوشیدن و خورانیدن و جای زیست زنهایتان میگویند. برای همین الله در اینجا میگوید مردها قوی تر هستند. از جهت دیگر هر یکی ما، یعنی تاریخ از اولش میدوند که جسم زن مثل جسم مرد نیست، عقل زن مثل عقل مرد نیست، نه از روی اینکه کم عقل‌تر است، از روی اینکه عاطفه و مهربانیش زیادتر است. و این چنین برداشت یک زن مثل برداشت یک مرد نیست. و این چنین شرایطی که یک زن زندگی دارد، هم زندگی میکند همچون یک مادر و همچون یک زن، او مثل یک مرد نیست. یعنی در حقیقت زنها خیلی و خیلی از مردها فرق میکنند. ما گفتیم در نزد پروردگار ما همه بنده الله هستیم و پروردگار ما رو فقط از روی تقوا بین همدیگر فضیلت میدهد. اما در حیات در حقیقت ما آفرینش ما، خلقت یک زن، طبیعت یک زن از یک مرد فرق میکند. و وقتی که این دو انسان
دو چیز از هم در جسم و در فکر و در عقل و در قوت و در شرایط به دست آوردن ما، در همه این از هم فرق میکند. با کدام عقل امروز دارن ادعا میکنن که نه شما برابر هستید، هیچ فرق نداره. چه خیلی که مرد 100% به همه چیز حق دارد، زن هم به همه چیز 100% حق دارد. اما آیا همین گونه اگر قانون کردن یک جامعه پیش رفته میتواند؟ چگونه ای که وقتی که سال 2008 بود خطا نکنم، وقتی در مصر قانون برآمد که زنها هم میتوانند از راه خلع از شوهرشان جدا شوند بدون طلاق، در یک مدت کوتاه تا 10,000 عائله ویران شد، پاش خورد. چقدر کودک ها در میان موندن وقتی فقط یک قانون آمد که شما آزادانه خلع کنید، در حالی که خلع دربارش انشاءالله صحبت میکنیم. وقتی زن در اولهای ازدواج یقین میکند که شوهرش را اطاعت کرده نمیتواند، با این شوهر زندگی کرده نمیتواند، او به قاضی شکایت میکند. اون هم فرزند ندارد، نو ازدواج کرد و میگوید من نمیتوانم با این مرد زندگی را دوام دهم، من میخواهم این مرد مرا طلاق دهد و من به اون مهرهای داده‌اش را میدهم. یعنی خل این گونه است که اونجا قاضی می آید و تماما مسئله ها را نگاه میکند. زن چرا این را میخواهد، گشته و بازگشته با زن صحبت میکند، با مرد صحبت میکند. اونجا هم اگر مرد راضی باشد بعد اینها از هم جدا میشوند. ببینید اگر گفتیم زن و مرد یک خیل هستید، شما فرق ندارید. همان گونه که شوهرت میتواند تو رو طلاق بگیرد، تو هم هر روز میتوانی خلع کنی بروی طلاق گیری. در این عائله چی میشود؟ ما میدونیم که زنها از روی زود قرار گرفتن، چون عاطفه‌شان، قلبشان خیلی نازک است، مثل مردها نیست، خیلی زیاد یا گفتیم خیلی زود به احساسیات داده میشوند، احساساتی میشوند و شاید که در یک روز چندین بار برای هر یک مشکلی، شاید به خاطر مشکلی های حیوانات و پرنده ها هم شوهر خود را طلاق دهند. و امروز آنهایی که ادعا میکنند که هی شمایان زن و مرد را از هم جدا نکنید، اینها یک خیل هستند، اساس یکمین کاری که میکنن یا گفتیم هدف اساسی اینها نابود کردن عائله ها هست. عائله چی؟ از کجا میتواند یک عائله مستحکم شود وقتی زن هر لحظه میتواند شوهر خود را ببخشید طلاق دهد، خلع کند، برآمده رود، به میلیسه دهد، به قاضی دهد یا برای دو دیگر شوهر کند. و متاسفانه این گونه صحبت ها را آنهایی که آخران سالها 10 سال یا 5 سال و 7 سال در اروپا زندگی میکنند زیاد شنیده میشود. زنهایی که میگویند مگر شوهر من به این حق دارد، برای چی او حق داشته است برود زن دیگر گیرد، دوم سوم گیرد و پناه به الله و ما زنها دیگر باید صبر کنیم بود. چرا ما هم نمیتوانیم برویم شوهر کنیم، برای چی ما انتظار طلاق این میشویم؟ یعنی اکثریت سوال هایی که می آید شوهر من طلاق نمیدهد، در اینجا من چیکار کنم که من از این جدا شوم؟ برای چی شریعت مگر همین گونه ظلم است که من علاج نداشتم؟ اونجا شریعت برای چی اینقدر طلاق رو به دست مرد داد و به آسانی هم نه؟ و میدونیم که از گناههای کبیره است یک مرد اگر بدون سبب طلاق میدهد، برای اون که یک عائله پاش میخورد، فرزندها در میان میمونند. و این چنین به یک احوال یک زن مطلقه چه شرقی باشه چه غربی نگاه کنه، چند چشمای مثل گرگ گرسنه به اون نگاه میکنند. یعنی وقتی زن میگوید من کاملا مثل مرد هستم، اولین کاری که میکند عائله خود را نابود میکند، برای اون که در داخل عائله قوامیت، سرداری، سروری باید کسی که اطاعت شود این شوهر است، اما به شرط اون که شوهر آلوده به گناه یا اینکه به گناه دعوت نکند و ظالم نباشد. برای اینکه شوهری که ظالم است و دیگر به گناه ها دعوت میکند، این مسئله تماما دیگر است که اینجا همه اتفاقا که زن میتواند شکایت کند و طلاق گیرد. مسئله دیگر زیادی باز به لباس میآیند. در داخل تاجیکستان هم پروردگار هدایت کند، با خبر هستید زنی که درباره حجاب صحبت کرده بود و باز گفته بود یک زنی که کرته های تاجیکی دارد، گردنهایش گشاده است و آزاد است، یعنی گردن گشایی آزاد بوده است، کرته اطلس پوشی آزادی بوده است. و یک دختره که حجاب دار رو درباره صحبت میکرد که گویا که در داخل قفس هست و گویا که در داخل زندان است. وقتی که پیش از تماما کشورهای غرب از کلیسا جدا شدن 150 سال 200 سال نزدیکی تاریخش میره و نگاه کنید، وقتی حتی
اروپا خود آلمان و فرانسه و بلژیک و اینها پایبند کلیسا بود، حکومتشان تو اندازه یعنی مشاوران حکومت نفران دینداری مسیحی بودند، به لباس اهمیت میدادند. زنها اینگونه چگونه که امروز اوریان و حتی مردها اوریان به کوچه میبرند اینگونه نبود و عائله هم بود. در آن حالت عائله هم بود، فرزند هم بود، پدر و مادر بود، پدر بزرگ و مادر بزرگ بود، تقایی بود، عمه بود. حتی در همون جامعه غرب، جامعه فرانسوی و آلمانی، در حالتی که آنها تا حد پایبند به کلیسای خود بودند، به دین آسمانی بودند. بعد از اینکه گفتن کلیسا کارش در داخل کلیسا است، فقط به نکاح راه دارد و این چنین فقط به عزا و به ماتم کار دارد، دیگری و تمام کارهای پیشروی بر دست قانونهای مردم است، یعنی مردم خودشان به خودشان قانون میسازند. ببینید که احوال آنها چی شد. امروز زمانی شده است که دیگر عائله از بین رفت. اینقدر زن و مرد با هم برابرند گفتن که زنها مرد میشوند، مردها زن میشوند و چیزهایی هست که دیگر شیطان هم شاید از آن تقوا کند و پرهیز کند. و ببینید که آنهایی که گفتن نه، زن در لباس کاملا آزاد است، زن چی خواهد بپوشد و تا امروز در داخل تاجیکستان هم هستند، آزاد باش، این گونه لباس نپوش، طرز پوش که به خودت معقول است، طرز پوش که به خودت معقول است یا دیگر مردها از تو ببینند و لذت ببرند. ببینید احوال یک زن چی شد. وقتی گفتن در لباس پوشی، زنها از مردها فرق نمیکنند، زنها از مردها فرق نمیکنند. از این هم بدترش عموما مرد و زن چه خیلی خواهند لباس بپوشند، برای لباس پوشی اصلا قانون وجود ندارد. ببینید مردم چی کار کرده ایستادن. و وقتی یک زن نوبسته از اون که او که هست با لباس اوریان میبراید، یکون کی از او استفاده میکند، کی از او استفاده میکند، تا کجا قدر او بالا میشود. ببینید به یک زن اوریانی که با لباس های نیم برهنه می رود کار میکند، در بین مردها کار میکند، چند نفر با کدام چشم به او نگاه میکنند و او چگونه یک مادر میتواند، یعنی یک فرزند میتواند از این گونه مادر الگو بگیرد. یعنی یک زنی که بین مردها من آزاد هستم، من از مرد فرق ندارم، حقوق من و مردها برابر است میگوید و با لباس های اوریان رفته در بین مردها کار میکند و چگونه میتواند یک مادر باشد که فرزندهای به عفت بزرگ کند و چگونه میتواند یک مادری باشد که دخترش بگوید من میخواهم مثل مادرم باشم و مثل او فرزنددار شوم. دیدیم که اول گفتن در لباس آزادید، بعداً گفتن در حقوقها آزادید، بعداً گفتن شما از سگ و گربه هم فرق ندارید. اکنون دیده ایستادیم که دیگر این مردم دارد انقراض میشود، یعنی رفته رفته نابود شده ایستاده است، نه عائله وجود دارد و نه کودک. برای همین خواهرکانی که در سطر و در پوشش اسلامی شما میگویید یا مردها هم حتی میگویند این یک خود را به قفس و زندان گرفتن است، آیا برعکس نیست؟ آیا اوریان کار کردن و با گردن لوچ و تا زانو کشادن و تا نیمی کتف کشادن لباس ها برآمده در کوچه گشتن و کار کردن، این برعکس زندان نیست که این همه مردها با چشمایشان شما رو زندانی میکنند و این همه نظرهای بد، این همه گمانهای بد بر طرف شما، این همه تیرها میزند. برعکس که اینجا زندانی هست، که اینجا آزاد است، تو که اینجا محروم از آزادی هست. شما نگاه کنید به یک زن مسلمانی که با پوشش اسلامی در کوچه راه می رود، چند کس به او با نظر شهوانی و با نظرهای پر از هزار و یک درد نگاه میکنند و برعکس آن ببینید با یک دخترک اوریانی که در کوچه راه می رود و به او دیگران چه خیلی نگاه میکنند و با چشمان خود به او چه تیرهایی میزنند. و حتی چه خیلی گفته ایستادم یگان دینی نیست، چه یهودی باشد چه نصرانی باشد. نگاه کنید که زنها چی پوشش دارند و زنهای مسیحی که آنها به انجیل عمل میکنن، اگر ببینید یگان توی آنها اوریان نمیگردد. لباسهای دخترهای منصر تقریبا از مسلمان ها خیلی فرق میکند، کاملا پوشیده است، برای اینکه این عفت در طبیعت انسان است. این دین الله است و همین گونه یک زن آزاد است. زن زمان آزاد است که خود را از زندان چشم مردها، از تیرهای آن همه بد خود را با لباسش پنهان میکند و عفتش اینجا بالا است، اخلاق اینجا بالا است. هرچی کشاده شدی، هرچی گویا که پیش رفتی، برعکس هرچی بد اخلاق شدی و به حیوان که به لباس نیاز ندارد،
حیوان به لباس نیاز ندارد، عقل ندارد، حرمت و عزت ندارد. انسان ها هم دارند به این قدم میزنند. آن هم با ادعای آزادی که زن و مرد گویا آزاد است چیکار خواهد میکند. مسئله دیگر مسئله کار است که اینجا زیادی طعنه میزنن به شریعت که در شریعت خیلی گفتم در اسلام گویا برای مسلمان زنها همه کار رو کردن حرام است. یعنی زن مسلمان نباید اصلا کار کند. آره زن مسلمان خواهد کار میکند نخواهد نه، این آزادی رو پروردگار برای او داده است. همه ای علما اتفاق هستند یگان مرد حق ندارد به زنش بگوید که تو رو کار میکنی. در همین مسئله یگان خیلی اطاعت کرده نکند هم گناهکار نمیشود. یعنی کدام مرد به زنش بگفت تو میروی در همین اینجا کار میکنی همین قدر معاش میگیری، زن گفت من این کارو نمیکنم، او گناهکار نمیشود. این مسئله اتفاقی است. چرا؟ چون نفقه زن بالای مردش میباشد. اما اگر زن گفت من کار میکنم، اون هم کاری که به طبیعت و به اخلاقش مناسب است و ضرری به عائله و به فرزند و همسرش نمیرسد، به خودش نمیرسد، شوهرش اجازه داد، او میتواند. اکنون اینجا ببینید برای چی همیشه میگید اجازت شوهر، اجازت شوهر. شوهرهایی هستند که به هیچ چیز اجازه نمیدهند. اما اگر شوهر این گونه هست، این به اسلام رابطه ندارد، این به طبیعت خودی همان شوهر رابطه دارد. شوهرهای غیر مسلمان هم هستند که به هیچ چیز به زنشان اجازه نمیدن. این رو آورده نباید به دین چسبانید، به دین چسبانید. اما چرا شریعت میگوید زنها اطاعت شوهر کنند؟ برای آنکه زن اگر اطاعت شوهر رو نکرد و در یک خانه دو کس همیشه سر به سر زدن، کسی رو اطاعت نکرد، در اون عائله نه یک فرزند درست به وای میرسد و نه اون عائله پاینده میماند. خیلی که میگویند دو شیر رو در یک جنگل جای نیست، باید در جنگل یک نفر باشد. این گونه هم در عائله همیشه باید یک نفر و بعد از آن دیگران به او اطاعت کنند. یعنی خانه رو هم مثل یک دولت باید حساب کنیم. چگونه که در یک کشور یک پادشاه هست، بعدن وزیران هستند. اگر دو پادشاه آمد دیگر کشور پاره می شود و این طرف و اون طرف با هم دیگر ضد و دشمن می شوند. در یک خانه هم پدر هم مادر برابر گفتن من سردار هستم، اون عائله هم عیناً همین گونه پاره می شود. فرزندها تقسیم می شوند، احترام و عزت نمی ماند. و مسئله کار هم همین گونه هست. اینجا میگویند به نزدیکی بود در یکی از مقاله ها خوندم که در امریکا که اینقدر مدعی آزادی زنها هستند، اگر یک زنی کارگر تولد کند، او فقط 2 ماه حق استراحت دارد. کودکش 2 ماهه شد، او حتما باید برگردد به جای کارش. نگاه کنید حقوق زن را. حقوق زن تا اندازه گویا در نزد آنها بالا هست که یک زنی کارگر در وقت حاملگی هم تا 7 ماه و 6 ماه کار میکند، او بعد از تولدش هم فقط 2 ماه برای اجازه میدهند که استراحت کند. پس از 2 ماه بعد سر کار نآمد، او را از کار خارجش میکنند، برای اینکه او مثل یک مرد حقوق دارد و یک مرد بیمار شود، هم بیماری های وزمین و چیزی دیگر، تا 2 ماه میتواند اتپوست گیرد یا گفتیم در استراحت باشد. و این رو چی میگویم؟ این رو ما میگیم حقوق زن است، بهترین هستن، اونها زن و مرد رو برابر کردن، یا اینکه برعکس اهانت و زیر پا کردن زن است. اهانت کردن و زیر پا کردن زن است که ما میدونیم که درباره زن و حاملگی و تولد حتی در قرآن کریم، در ما آیت قرآن کریم است که الله میگوید زنها شما به آسانی زمان بارداری رو نمیگذرانید، وهنا علی الوهن، با سختی و با مشقت میگذرانید. باز شمایان 2 سال دیگر شیر میدید تا کودک بزرگ شود، تا کودک سلامتیش خوب شود. و تمام طبیبان هم اتفاق هستند که در مدت 2 سال شیردهی سلامتی مادر و این چنین تمام اعضاهای بدن یک زن و جایش می افتد و دیگر کاملا آن همه مشقت هایی که مدت 9 ماه تغییراتی که در جسمش شد پشت سر می کند. اکنون ببینید که پس از 2 ماهی تولد کردن و گفتی تاجیکا پس از 10 روز چیلش بر آمدن یک زن رود سر کار، اون هم کارهای عادی نیست. زنهایی هستند که در شخته کار میکنن، زنهایی هستند که بارکشانی میکنن، زنهایی هستند که در ریمونتی خانه کار میکنن. برنامه های پور هستند. زنهایی که دیگر خانه میسازند و چوب میبرند و کارهای خیلی خیلی مشقت زا میکنن. اون هم با چی؟ با اینکه زن و مرد برابر است. اینجا بعد طعنه میزنند به مسلمان ها. مثلا به کشورهای عرب که زنهایشون هیچ قدر قیمت گویا نداشتن، که فقط چادر سیاه ببر یا حجاب ببر رو در داخل خانه هستن. یک زن مسلمانی که
چادر به بر دارد، لباس اسلامی دارد، در خانهش پول کار کرده شوهرش رو میخورد، کودکش رو بزرگ میکند، تعلیم میگیرد چون تعلیم رو اسلام هرگز منع نمیکند و فرزندانش رو بزرگ میکند. او آزاد است. یا یک زنی که کودک 2 ماهش رو میماند و رفته برابر مردها یا کان میکند یا خانه میبردارد یا در داخل تالارها کار میکند یا دیگر، کدام اینها آزادتر هستند؟ کدام اینها آزادتر هستند؟ این آزاد است یا این آزاد است؟ اونی که فکرش، یعنی مادر هر که باشد هم مادر است. اونی که کودک 2 ماهش رو به دست یک نفر بیگانه مونده رفت، اون هم در وقت شیرخوریش، و فکرش همیشه مشغول است. کی در اینجا آزادتر است؟ کی محدود است؟ کی محدود نیست؟ و همین گونه عیناً با همین فکرها ببینید زنهای ما رو پیش از در آمدن اتحاد شوروی، گویا که اینجا خیلی معذرت میخوام، یک چند انسان‌های کور و بی‌ناموس هستند که میگویند اتحاد شوروی آمد روز 8 مارس حجاب زنها رو از سرشان گرفت و از آن لباس زندانی و از آن فرنجی ظلم زنها رو آزاد کرد. بعداً آزاد کرد و به کجا روان کرد؟ و داخل پخته چینی، از آن هم بدتر به گل و گلپاشی بالای مردهای بیگانه و هر کی او باشد او دیگر رئیس است، چیزی دیگر است، نزد او باید تو سر فرود بیاوری، هرچی او میگوید آن را بکنی. ببینید که اینجا کی را آزاد کرد؟ آیا زنی تاجیک بعد از فرنجیش را از سرش گرفته پرتافتن و مرد کار روزها شدن که از همان زمان در داخل میدان پخته وقتی پخته میچیندند و برای اتحاد سوویتی قوی شدن روس‌ها کار میکردند که دیگر دیده سوریت یگانه از آن فایده‌اش را نمیبینیم، از همون وقت مردکار روس‌ها شد تا امروز هم زنهای تاجیک بیچاره یا خود مردکار است یا فرزندش یا شوهرش که پروردگار را به زودی آزادی کامل را و بندگی یگانه و پروردگار را به مردم ما، مردم عزیز کشور من پروردگار برساند. ببینید که کی را آزاد کرد؟ وقتی روس‌ها آمدن گفتن زنهای تاجیک شما برابر حقوق هستید و اینجا از شوهرتان فرق نمی کنید، حجابتان را از سر بگیرید، چیکار خواهید بکنید، شما کاملا آزاد هستید، شما می توانید برقصید، سرود خوانید. تو کجا آزاد کردن؟ کی رو آزاد کردن؟ برعکس نیم کنیز گفتیم یا نیم برده و نیم غلام کردن که زنی تاجیک از آن زمان تا امروز نمیتواند آزادانه همان گونه که پیشتر بود آن آزادیش را به دست بیاورد و همان گونه که باید یک زن زندگی بکند زندگی کند. چیزی دیگر در اینجا زیادی در همین مسئله، در مسئله کمک هایی که مثلا یا در مسئله معاش زن صحبت می رود. مثلا زنهایی هستند که محض در بالای معاش یا درآمدی که از خود دارند خود را دیگر برابر مرد میکنند. یعنی گویا یک زنی تاجیک وقتی درآمد دارد خب اون درآمد از کسب حلال خودش باشد، خب اون درآمد رو دولت به دست او بدهد، مثلا کمک از طرف دولت باشد، او الکی گمان میکند که او مثل شوهرش است، اونها برابر حقوق دارند و شوهر هیچ حق ندارد به او امر کردن. ولی فراموش میکند که مسئله افضلیت، مسئله اطاعت کردن شوهر فقط در پول و مال نیست. اینجا زنهایی هستند که پر از پول و مال هستند اما از اینکه شوهر ندارند خار هستند، از اینکه شوهر ندارند هر روز یک مرد بیگانه در آنها رو میزند، از اینکه شوهر ندارند هر روز یک نفر دیگری به تلفن آنها 1001 نمود رساله میفرستد. زنهایی که میگوید من درآمدی خودم رو دارم و من برابر شوهرم هستم، فقط برابری در پول و در چیز نیست. ببینید به حضرت خدیجه رو نگاه کنیم، زنهای مسلمان. حضرت خدیجه با یک مرد یتیم ازدواج کردند، با یک جوان 25 ساله‌ای که نه میراث دارد، نه پدر و مادر دارد، نه یک کسب و کار دارد، اما این گونه اطاعت کردن که وقتی گفتن تمام مالت را در راه الله صرف کن همش رو کردن. هرگز گمان نکنیم که وقتی مال در دست ما هست دنیا در دست ما هست، ما به شوهرم الکی میتوانیم. مسئله فرزندها چی میشود؟ آیا فرزندی که بدون پدر بزرگ شد مثل فرزندی که با پدر بزرگ شد مثل او هست؟ فرق زمین و آسمان است. کودکی که همراه پدر و مادر بزرگ شد و کودکی که همراه فقط یک مادر بزرگ شد یا اینکه فقط یک پدر بزرگ شد. یعنی اینجا
حاضر من درآمد دارم، به این هم من میتوانم زندگی کنم. عجیب است، من خیلی زیاد از زنهای مسلمانی رو شنیدم که پس از به کشورهای غرب هجرت کردن و در آنجا خودشان صاحب مال شدن، دیگر فکر میکنن که آنها تماما بی‌نیاز از شوهر هستند. یعنی من درآمد دارم، همه چیز دارم، اما فقط درآمد نیست، فقط مادیات و پول نیست برای اینکه تو عائله بنا کنی، فرزندی خوب بزرگ کنی و آرامش روانی داشته باشی. آرامش روانی داشته باشی. یک زنی که شوهر ندارد، هر چی پول داشته باشد، هم اعصاب او و عموما روانی او آرام نیست مثل یک زنی که در حمایت شوهرش هست. و اینجا زیاد از علما میگویند وقتی در قرآن کریم پروردگار درباره مرد گپ میزند و میگوید در آنجا و هرگز مرد مثل زن نیست و یا اینکه مردها برتری با زنها دارند. اینجا نگاه کنید که اینجا برتری رو بعضی از علما میگن از روی حمایت است. یعنی یک زن به حمایت پدر و مادرش پدر و برادرش نیاز دارد، چون جسمی ضعیف دارد و این چونین خیلی گفتم احساسات بالا دارد. یعنی قلب زن رو هر یک فریبگر هم میتواند به زودی به خود برگرداند و او را با دو سه شعر خواندن و دو سه بیت گفتن و دو سه جملات زیبا عاشق خود کند. اما مردها این گونه نیستند. مردها زیاد فکر میکنند، بعداً به یک راه میروند، مگر اینکه بعضی هستند مردهایی که اوره در حقیقت احساساتشان مثل زنها هست، اما خیلی کم، خیلی کم. پس اینجا زن چگونه که به حمایت پدر و برادر در کوچکی نیاز دارد، پس از بزرگ شدن هم او به حمایت شوهر خود نیاز دارد. و این حمایت رو اگر زن از دست داد و گفت به من حمایت یگان شوهر در کار نیست، لازم نیست، میبینید که به چه مشکلی های دچار میشود، به چه مشکلی های دچار میشود، خود در تربیت فرزند، خود در دوام دادن زندگی. برای همین هرگز نه پول آمد و شرایطم مهیا شد من کاملا خودم میتوانم زندگی کنم، این فکر نباید در ذهن زنهای باشد که آنها گمان میکنن که با این راهشان یعنی راه درست را انتخاب کردن. چیزی دیگر این است که عیناً این فکر یا این قانونی همان دشمنان عائله هست. آنهایی که میخواهند عائله را ویران کنند و زنها میگویند تو به شوهرت هم خیلی یک زندگی خوب داشته میتوانی، به عائله هم میشود زندگی کرد. این رو به کودکایم میگویند و بعدا میبینید که به عائله وقتی یک زن زندگی کرد او بازیچه دستی چند مرد میشود، حتی چند کودک میشود. یعنی اونهایی که نابود کردن عائله رو میخواهند انا همین گونه ذهن زنها رو زهرآلود میکنند و زنی عاقله مسلمان در اینجا باید همیشه فکر کند که چرا اسلام میگوید شما لباس همدیگر هستید و جعلنا بینکم موده و رحمه، بین شما ما مهربانی و مودت را جای دادیم، برای اون که پروردگار این دو انسان را یعنی زن و مرد را آنگونه آفریده است که اینها همدیگر را تکامل میکنند. نه زن به تنهایی زندگی کرده میتواند، نه مرد به تنهایی. اگر این دو نفر با هم زندگی کردن و زن جای خود را دانست، مرد جای خود را دانست، انا آن وقت هم عائله پیش می رود، هم جامعه پیش می رود، هم فساد و فجور کم می شود، هم می بینید چگونه فرزندهای خوب به پایان می رسد. این بود عزیزان برنامه امروزه من. اگرچه چند چیز دیگر بود که می گفتم ولی وقت تمام شد. باذن الله درباره اینکه چرا طلاق فقط به دست مردها هست و چرا میراث زن از مردها کمتر است و این چنین چرا حقوق‌های ضایع شده زن‌های مسلمان علل خصوص زن‌های تاجیک رو کسی درباره صحبت نمی‌کند، در این باره ها باز در برنامه‌های دیگر با هم صحبت می‌کنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قرض بانک و تجارت، درستی نظارت، طرز حلال شفا، همکاری وعده وفا، احکام هجرت، سفر، طبق شریعت نظر، این همه در برنامه ترازوی عمل.